اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. لا اقسم بهذا البلد. سوگند به این شهر. وأنت حل بهذا البلد. و تو در این شهر ساکنی. ووالد وما ولد. و سوگند به پدر و فرزندانش. لقد خلقنا الانسان فی کبد. یقینا ما انسان را در رنج آفریدیم. ایحسب ان لن یقدر علیه احد. آیا او گمان می کند هیچ کس بر او توانا و قادر نیست؟ یقول اهلکت مالا لبدا. میگوید مال زیادی را تباه و خرج کرده ام. ایحسب ان لم یره احد. آیا میپندارد هیچ کس او را ندیده است؟ الم نجعل له عینین. آیا برای او دو چشم قرار ندادیم؟ ولسانا و شفتین. و یک زبان و دو لب. و هدیناه النجدین. و او را به دو راه خیر و شر راهنمایی کردیم. فلقتحم العقبه. پس به گردنی سخت قدم نگذاشت و نیامد. وما ادراک ما العقبه. و تو چه دانی گردنی سخت چیست؟ فک رقبه. آزاد کردن برده است. او اطعام فی یوم ذی مسغبه. یا طعام دادن در روز قحطی و گرسنگی. یتیما ذا مقربه. یتیمی از خویشاوندان. او مسکینا ذا متربه. یا مستمندی خاک نشین را. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. آنگاه از کسانی باشد که ایمان آورده اند و یکدیگر را به صبر سفارش کرده اند و یکدیگر را به مهربانی توصیه نمودند. اولئک اصحاب المیمنه. اینان اهل سعادتند. والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمه. و کسانی که به آیات و نشانه های ما کفر ورزیدند آنان اهل شقاوتند. علیهم نار مؤصده. بر آنها از هر سو آتشی سرپوشیده است که راه فرار ندارند.